امشب در 24 خبر اختصاصی: قطعات ساخت ایران در پهپادهای ارتش میانمار. نگرانی مقامات دولت در تبعید میانمار از حمایت نظامی ایران از حکومت این کشور. نشست پارلمان اروپا برای بررسی وضعیت حقوق بشر در ایران. هانا نویمن، نماینده پارلمان اروپا، گفته جمهوری اسلامی اصلاح ناپذیر و تهدیدی برای مردم خودش و جهان. گفتگو با خود او امشب در 24. نفوذ ایران در انتخابات 2020 آمریکا. ارتش آمریکا از دفع حملات هکرهای وابسته به جمهوری اسلامی به یک وبسایت دولتی این کشور خبر داده. و اعلام نامزدی جو بایدن برای انتخابات ریاست جمهوری 2024. رئیس جمهوری آمریکا از مردم خواسته 4 سال دیگه به او فرصت بدن تا کاری رو که شروع کرده به پایان برسونه. از واشنگتن دی سی این 24 است با فرداد فرحزاد. سلام به شما. برنامه رو با خبری اختصاصی شروع می‌کنیم. یک مقام سابق ارتش میانمار به ایران اینترنشنال گفته ارتش این کشور برای تامین قطعات پهپادهاش از ایران کمک گرفته. او گفته بعد از کودتای ارتش میانمار نیاز به قطعات یدکی پهپادها هم بیشتر شده و این کشور بعضی قطعات از جمله موتورهای پهپادهای ساخت چین رو از ایران خریداری کرده. گزارش اختصاصی ایران اینترنشنال نشون میده که بر اساس داده‌های یک شرکت ردیاب پرواز، فارس ایر قشم، که شرکت هواپیمایی باری ایرانیه که آمریکا اون رو برای حمل سلاح به سوریه تحریم کرده، اوایل پارسال پروازی از مشهد به یانگون پایتخت میانمار داشته. بعد از این پرواز فعالیت پهپادها در مناطقی از میانمار که مخالفان حکومت نظامی در اونجا متمرکزن بیشتر شده. همزمان دولت در تبعید میانمار از روابط حکومت نظامی این کشور با ایران ابراز نگرانی کرده. نانگ تو آنگ، سخنگوی وزارت دفاع این دولت، به ایران اینترنشنال گفته حمایت ایران از حکومت نظامی میانمار تهدیدی برای امنیت منطقه‌ای و بین‌المللیه. به رغم درخواست گروه‌های حقوق بشری و دولت در تبعید، سازمان ملل هنوز تحریم تسلیحاتی الزام‌آوری علیه میانمار اعلام نکرده. فرزین ندیمی، تحلیلگر امور دفاعی امنیتی در مؤسسه واشنگتن، اینجا در استودیو با ماست. چقدر قابل پیش بینی بود که ایران کمک نظامی پهپادی بکنه به کشوری مثل میانمار؟ خب میشه گفت از این جهت قابل پیش بینی بود که میانمار از سال 2015 از این هواپیمای بدون سرنشین چینی استفاده می‌کرده در چند مدل مختلف و مدتی بوده که انواع تغییر یافته‌ای رو در کشور خودش تحت لیسانس چین شروع کرده به ساختن و عکس‌هایی رو که میشه پیدا کرد در وبسایت‌های اینترنتی مشخصاً میشه گفت که موتورهای ساخت ایران احتمالش هست روی این پهپادها سوار شده باشه. ببینید از زمانی که سال 2021 وقتی که دولت نیروهای ارتش میانمار، دولت دموکراتیک این کشور رو سرنگون کردن، استفاده از این هواپیمای بدون سرنشین در مبارزه با نیروهای مخالف دولت نظامی و همینطور تظاهرات مردمی در مناطق مرکزی میانمار خیلی بیشتر شده و این هواپیمای بدون سرنشین هم ساخت چین و هم انواعی که در خود میانمار ساخته می‌شدن به خاطر اینکه نیروی متخصص محلی در این کشور کمتر وجود داره نیاز به نیروی خارجی به نظر میرسه پیدا کردن و نیاز به قطعات خارجی پیدا کردن و وقتی که به هر دلیلی از منابع اصلی نتونن دسترسی داشته باشن، طبیعتاً ایران اینجا میتونه یک آلترناتیو خوبی باشه، به خاطر اینکه هم موتورهای ساخت چین رو ایران انواعیش رو تولید میکنه در شرکت اوج پرواز ما 2 نفر در نزدیک قم یک نمونهش هست که موتورهای MD 550 میسازه که کپی موتورهای آلمانی لیمباخ 550 هست. همین موتور که در ایران ساخته میشه روی شاهد 136 نصب شده که در روسیه علیه اوکراین مورد استفاده قرار میگیره، در وبسایت علی بابا هم به فروش گذاشته میشه. یعنی در حقیقت یه جور جوینت ونچر چینی ایرانی هستش و اگر میانماری ها از فناوری چینی استفاده میکنن برای ساخت درون های خودشون، بنابراین چه
چه راحت‌تر که از همین موتورهای MD550 استفاده بکنن و احیانا تحت شرایط مناسبی جمهوری اسلامی حاضر شده که قطعات و خود این موتور رو در اختیارشون قرار بده، شاید با قیمت ارزان‌تر از نمونه چین. فکر می‌کنید برای جمهوری اسلامی بلند پروازی ژئوپلیتیک این کار یا صرفاً یک تراکنش تجاری بیشتر؟ من فکر می‌کنم سودجویی بیشتر از هر چیزی درست باشه برای این اقدام، برای اینکه از یک طرف جمهوری اسلامی ادعا میکنه که پروازهای کمک رسانی به آواره‌های میانماری انجام میده و از یک طرف دیگه در پرواز در آسمان نگه داشتن همین درون هایی که در پیدا کردن مخالفان میانماری و بمباران اونا توسط نیروی هوایی میانمار مورد استفاده قرار میگیرن کمک میکنه. یعنی هم در اصطلاحاً کمک به اونها و هم در بمباران اونها کمک میکنه. این هم کاری که در اوکراین میکنه، از یه طرف به روسیه اسلحه میده و درونای انفجاری میده، از یه طرف از طریق ترکیه به اوکراین مهمات میفروشه. ممنونم از شما فرزین ندیمی، تحلیلگر امور دفاعی امنیتی اینجا در استودیو با ما. ساعتی پیش پارلمان اروپا میزبان نشستی بود برای بررسی وضعیت حقوق بشر در ایران. نمایندگان این پارلمان و بعضی از چهره‌های مخالف جمهوری اسلامی از جمله حامد اسماعیلیون در این نشست حضور داشتند. آقای اسماعیلیون گفته بهترین راه کمک به مردم ایران رو قدرتمند کردن اونها میدونه. سوال اساسی این است که ما چطور میتوانیم کمک کنیم. بهترین راه برای کمک قدرتمند کردن مردم ایران است که با تمرکز بر 3 موضوع میتوان انجام داد. اولین راه برای قدرتمند کردن مردم در داخل ایران کمک برای دسترسی ایرانیان به اینترنت است. اینترنت در بسیاری از نقاط ایران توسط حکومت قطع شده و فعالین و اکتیویست ها نیاز به VPN و یا استارلینک دارند تا بتوانند به رسانه‌های اجتماعی دسترسی داشته باشند. دومین موضوع مهم کمک به خانواده‌های بازداشت شدگان خیزش انقلابی است. و موضوع مهم دیگر کمک به ایجاد صندوق‌های حمایتی از اعتصابات و رفع موانع قانونی ارسال کمک‌های مالی به داخل ایران است. ساعتی پیش گفتگوی داشتم با هانا نویمن درباره این نشست و از او درباره هدف و دستاوردهای این نشست و همینطور تحریم‌های جدید اتحادیه اروپا و بریتانیا علیه مقامات سپاه پرسیدم. این آخر هفته ما در پارلمان اروپا روز همبستگی با ایران رو داشتیم. در طول 3 روز ما جلسات عمومی متفاوتی داشتیم. همچنین مشاورهای محرمانه یا جلسات 2 جانبه با افراد مختلفی از دیاسپورا، کسانی که به نمایندگی از مردمی که در داخل ایران در حال انقلاب هستند یا در این فعالیت‌های انقلابی شرکت می‌کنند صحبت می‌کنند. هدف اصلی این بود که کل این موضوع که مردم ایران برای اون مبارزه می‌کنند در دستور کار اتحادیه و پارلمان اروپا باقی بمونه. این موضوع برای خود من هم مهمه و این کاریه که ما امروز صبح در جلسه کمیته انجام دادیم تا یک پیام روشن از پارلمان اروپا ارسال بکنیم که بگیم ما خواستار قرار گرفتن نام سپاه پاسداران در لیست گروه‌های تروریستی هستیم. ما خواستار توقف مذاکرات برجامیم و همچنین صدور ویزای بیشتر و حمایت بیشتر برای ایرانیان خارج از کشور هستیم. ما واقعا انتظار داریم که کشورها و نهادهای عضو اتحادیه اروپا این اقدامات رو که هنوز به شکل کامل انجام نشده رو آغاز کنند. من و بسیاری از همکارانم در پارلمان اروپا هنوز در حال اعمال فشار برای قرار دادن نام سپاه در لیست نهادهای تروریستی هستیم. امروز هم دوباره این موضوع رو با مقامات اروپایی مطرح کردیم، اما این مسئله کاملا واضحه که تعدادی از کشورهای عضو اتحادیه جلوی این موضوع ایستادن و با اون مخالفت میکنن. به خاطر همینه که آمریکا به تنهایی نمیتونه این اقدام رو عملی بکنه. من میدونم که این مسئله رضایت بخش نیست، حداقل برای خود من، اما فعلا راه عملی که در انجامش داریم اینه که تا حد ممکن افراد بیشتری رو در لیست تحریم‌های هدفمند قرار بدیم. این کار خیلی کوچیکیه، اما ما در کنار این اقدام تلاش می‌کنیم تا سپاه رو در لیست نهادهای تروریستی هم بتونیم قرار بدیم. از خانم نویمن هم تو پرسیدم آیا به نظرش ممکنه با کم شدن اعتراضات و بهبود روابط جمهوری اسلامی با بعضی کشورها مثل عربستان سعودی مسئولان اتحادیه اروپا هم آنچه در ایران میگذره رو فراموش کنن؟ اعتراضات در ابتدا توجه زیادی رو به خودش جلب کرد و مردم ایران که در مقابل رژیم ایران ایستادند هم همبستگی زیادی رو از سراسر جهان دریافت کردند. چیزی که ما در داخل ایران می‌بینیم اینه که رژیم نسبت به مردم خودش خیلی سرکوبگرانه عمل می‌کنه و قوانین ظالمانه‌ای رو برای اعدام شهرونداش وضع می‌کنه. این سرکوب مدام در حال افزایشه، بنابراین کاملا قابل درکه که مردم نمیتونن اعتراضات عمومی رو در بلند مدت ادامه بدن. اما چیزی که من میدونم و مطمئن
هستم که شما حتی بیشتر از من نسبت به اون آگاه هستید اینه که اعتراضات ادامه داره. اعتراضات در بلوچستان، کردستان، تهران و سایر نقاط ادامه داره. در مدارس کوچیک و اتحادیه کارگری هم کماکان جریان داره. خیلی از کارهای سیاسی در قالب تدوین جایگزینی برای رژیم داره اتفاق میفته. بنابراین همه اینها ممکنه به طور عمومی قابل مشاهده و دیدن نباشند، اما جریان دارند. با این حال گاهی اوقات انقلاب‌ها زمانبر هستند، اما اگر شما در مورد اتحادیه اروپا از من بپرسید، خب همبستگی برای افزایش آگاهی دهی در مورد اون چیزی که در ایران در حال اتفاق افتادنه کماکان ادامه داره. سوال اصلی همه همکاران من هم امروز همین بود، اینکه چطور ما به عنوان اعضای پارلمان و در مجموع اتحادیه اروپا میتونیم به عنوان حمایت از مقاومتی که در داخل ایران جریان داره ادامه بدیم. به طور مثال موضوع صندوق حمایتی اعتراضات امروز صبح بحث شد و من امیدوارم که بتونیم این هفته درباره نقش اتحادیه اروپا در مورد این مسئله بیشتر صحبت کنیم. از خانم نویمن همطور پرسیدم آیا درباره نگرانی‌های در مورد اختلافات میان اعضای ائتلاف و حضور نداشتن تعدادی از اعضا در نشست اتحادیه اروپا چه فکر می‌کنید؟ من واقعا خوشحال شدم که ائتلاف این 6 نفر اعلام شد و اونها به عنوان منشور مهسا کنار هم جمع شدن، چون اونها 6 آدم بسیار متفاوت از گروه‌های مختلف هستند. زمینه‌های مختلف تخصصی و فعالیتی و همه تفاوت‌هایی که افراد از گروه‌های مختلف در مخالفت با رژیم با خودشون میارن، مبارزات رو تقویت میکنه. این ائتلاف یکی از تنها گروهی بود که ما نسبت به دیگران میشناختیم که در تماس نزدیکتری با مردم داخل ایران، به خصوص با جنبش سبز بودن. ما میدونیم که اونها اتحادیه مدارس و معلمان رو هم سازماندهی میکنن. خب شاید این امید ساده‌لوحانه من باشه، اما من فکر میکنم هر کسی که میخواد رفتن رژیم رو ببینه باید جمع بشه با دیگران تا اول مطمئن بشه رفراندومی وجود خواهد داشت و مبارزات سیاسیش رو به شیوه صلح‌آمیز بعد از اون شروع بکنه. من واقعا ناراحت شدم که شنیدم ائتلاف در حال حاضر با مشکل روبرو شده. خب رویکرد ما این بود که همه اعضای ائتلاف رو دعوت کنیم. کسایی که دعوت رو قبول کردن حامد اسماعیلیون و عبدالله مهتدی بودن، در حالی که بقیه نیومدن. من نمیدونم، برنامه‌های سفر بعضیا متفاوت بود، اما این مسئله واضحه که ما تصمیم نمیگیریم کی نماینده مردم ایرانه. این تصمیم خود مردمه. ما فقط سعی میکنیم تنوع و گستردگی رو با دعوت همه ائتلاف‌ها و جنبش‌ها حفظ بکنیم. اگه واضح بخوام بگم، در حال حاضر حملاتی علیه اعضای ائتلاف و همه اون کسایی که در حال تلاش برای گزینه‌های جایگزینی در آینده ایران هستن انجام میشه. این حملات واقعاً مخربن و مفید نیستن. من خودم اینو تجربه کردم. مثلا وقتی با یک نفر ملاقات میکنم مثل حامد اسماعیلیون، توسط گروهی از مردم مورد حمله قرار میگیرم. اگه من در یک تریبون با رضا پهلوی بشینم هم همینطور. من مسیح علی نژاد رو در کنفرانس امنیتی مونیخ دیدم و باز مورد حمله قرار گرفتم. بنابراین مهم نیست من با کی صحبت میکنم، در هر صورت من مورد حمله قرار میگیرم. سیاستمدارای دیگه هم همین تجربه رو دارن. این خیلی مخربه. من فکر میکنم ما به همه انرژیمون برای غلبه بر رژیم نیاز داریم، نه برای مبارزه با هم. دشمن واقعی ما جای دیگه ایه. مهدیه گلرو، فعال حقوق بشر، به ما پیوسته. خانم گلرو، خود شما هم در این نشست حضور داشتید و صحبت کردید. 3 روز هم ادامه داره، فردا پس فردا هم هست اگر اشتباه نکنم. چطور یافتید این نشست رو؟ واقعا ناراحت شدم از اینکه یه نفر، اینقدر ناراحت شدم که مجبورم که اول مصاحبه رو با این شروع بکنم که یه نفری از یک جای دیگه دنیا به ما بخواد بگه که من با هر کی حرف بزنم قرار مورد حمله قرار بگیرم. خب این خیلی چیز وحشتناکیه و دقیقاً جزو سوال‌های امروز هم بود که حالا بهش می‌پردازم. خب این خیلی فرصت خوبیه، یک نشست 3 روزه است. امروز مشخصا بحث حقوق بشر بود، فردا مسئله زنان، یعنی بیشتر با رویکرد فمینیستی که توی اون پنل هم من شرکت خواهم کرد و پس فردا
فردا که تعداد بیشتری از گروه‌های مختلف، اتنیک‌ها و بهایی و گروه‌های مختلف در واقع کسانی که تحت ظلم هستن در ایران توی نشست قراره که شرکت بکنن هم به این نشست اضافه میشن. ولی امروز خب هر کدوم از افرادی که حاضر بودن روی یکی از مسائل بیشتر سعی کردن که صحبت بکنن بر اساس اون فعالیت‌هایی که تا الان داشتن و حوزه‌ای که بیشتر توش تخصص دارن. من هم از دوستانم که روی حوزه آیتی و اینترنت فعالیت میکنن خواستم که چیزهایی رو که میشه عملی و عینی در واقع از اتحادیه اروپا و پارلمان اروپا خواست که کمک بکنن و مسئله اینترنت رو در ایران حل بکنیم رو ازشون خواستم. و نکته‌ای رو که قبل از صحبت‌ها در موردش صحبت کرده بودن این که نگران هستند که دوباره یک سوریه یا یک لیبی ایجاد بشه، که من تاکید کردم که این نشون دهنده نبود اطلاعات کامل و اطلاعات کافی از انقلاب زن زندگی آزادی و مردم ایران. تعداد تحصیل کرده ها و میزان افراد تحصیل کرده در ایران قابل مقایسه با هیچ یک از کشورهای همسایه و کشورهایی که درش بهار عربی اتفاق افتاده نیستش و خواسته هایی هم که امروز داره اتفاق میفته در طی این 6 ماه جامعه مدنی، نافرمانی مدنی و عمری که از این اعتراضات داره میگذره هم نشون میده که این انقلاب میتونه یک انقلاب مدرنی باشه و متفاوته. در واقع سعی کردم این نگرانی که وجود داره مرتب تکرار میکنن از تعداد پناهنده ها، کسایی که بخوان دوباره بیان و لیبی شدن و سودان شدن رو سعی کردم در موردش توضیح بدم. اگر بحث تحریم ها رو کنار بذاریم که تحریم ها زیاد هستن علیه دست کم سپاه پاسداران، چه اقدام عملی دیگری کسانی مثل شما از اتحادیه اروپا میخواین که انجام بدن؟ تعداد کسانی که الان در ترکیه هستن، از خانواده ها، از کسانی که چشماشون رو از دست دادن در ترکیه هستن و برای عمل جراحی لازمه که بیان، اینا کارهای عملی هستش که جدا از اینکه حالا تحریم بکنید یا کارهای عجیب غریب بخوایم ازشون انجام بدیم که هی با دلایل حقوقی بیان بگن که نه ما امکان این کارو نداریم. اینها کارهایی هستش که میشه مشخصا ازشون خواست و من در مورد بعضی از اینها میخوام که تا پس فردا حداقل یک جوابی به ما بدن که چطور میتونن توی این مسئله کمک بکنن، چطور میتونن تحریم هایی که مربوط به تکنولوژی هستش رو در واقع به شکلی یک استثناهایی براش قائل بشن که ایران بتونه دسترسی به اینترنت آزاد رو داشته باشه. در غیر این صورت چطور ممکنه که ما بتونیم جلوگیری بکنیم از یک چیزی مثل آبان خونین یا اتفاقهایی که در طی روزهای اول بعد از قتل مهسا امینی اتفاق افتاد که اینترنت توی ایران کاملا قطع شده بود، یا ویزا دادن به خانواده ها و افرادی که برای عمل جراحی چشمشون نیاز دارن که بیان به اروپا برای اینکه این عملها رو در واقع انجام بدن. اینها مسائلی هستش که میتونه اهمیت داشته باشه. ولی یک سوال دیگه ای هم که جزو سوالهایی بود که من فکر میکنم شاید خیلی من تمایل نداشتم که بخوام توی پارلمان اروپا در موردش حرف بزنم، بحث همین تنش بین به قول نماینده ها دیاسپورای ایران بود یا همون اپوزیسیون جمهوری اسلامی که گفتن که چطوره که حالا ما قراره که چطور انتخاب بکنیم که قراره پادشاهی باشه بعد از جمهوری اسلامی یا جمهوری باشه. شما چی فکر میکنید؟ من هم سعی کردم با مؤدبانه ترین زبانی که ممکن هستش بهشون بگم که این ربطی به کشورهای خارجی نداره. در نهایت مردم ایران هستن که بعد از رفتن جمهوری اسلامی انتخاب میکنن نماینده مردم ایران، رهبر مردم ایران، رئیس جمهور مردم ایران از دل صندوق رأی در میاد، نه اینکه خارج از کشور بخواد تعیین بشه. و کشورهای اروپایی موقعی که میخواستن موسولینی، هیتلر یا هر کدوم از دیکتاتورها رو از کار کنار بگذارن، بعدش فکر نکردن قراره که چه حکومتی بیاد و اون رو به مردم سپردن. در مورد مردم ایران هم این رو بدونن که مردم خودشون انتخاب میکنن و فقط مسئله اینه که الان کنار مردم باشن تا روزی که جمهوری اسلامی سقوط بکنه. ممنونم از شما. مهدی گلرو، فعال حقوق بشر از مالمو. وحید بهشتی، فعال حقوق بشر، در 62مین روز از اعتصاب غذاش مقابل وزارت خارجه بریتانیا ساعتی پیش با معاون وزیر خارجه بریتانیا دیدار کرد. آقای بهشتی گفته اعتصابش رو تا زمانی که نام سپاه پاسداران به فهرست سازمان‌های تروریستی بریتانیا اضافه نشه ادامه میده. امروز نازنین بنیادی، هنرپیشه و فعال سیاسی ایرانی تبار هم با او دیدار کرد. الان خیلی خوشحالم در کنارتونم. کاشکی اعتصاب غذاتون تموم میشد تا حالا به نتیجه میرسید، ولی مبارزت مثلا به نظر من بی‌نظیره و من میخوام فقط ازتون حمایت کنم و مطمئن باشم سالم برای ما خیلی ارزش داره شما سالم. روز 29 یعنی امروز سه‌شنبه است. این شنبه قراره که هموطنانمون در لندن بیان و بگن این فریاد همه اوناست، فارغ از تمام تفاوت‌های سیاسی، عقیدتی، جنسیتی، تمام تفاوت‌های زیبایی که ما داریم. ما باید
باید بپذیریم همدیگر رو فارغ از دیدگاه‌ها. ولی اگر مخالف جمهوری اسلامی هستیم، خب یعنی باید سپاه بره تو لیست تروریستی. این خواسته مشترک. آقای بهشتی، ساعتی پیش هم در مصاحبه با همکارم سیما ثابت در برنامه چشمانداز دیدار با لرد طارق احمد رو امیدوار کننده توصیف کرد. بخش از این گفتگو رو با هم ببینیم. دقیقاً گفت من هم و ما هم سپاه رو همان گونه که شما میبینید میبینیم. گفتم خب باید اقدام کنیم دیگه، مسئله اقدامه و من هم تمرکزم روی امنیت همین کشوره. شما یک تلویزیون رو وادار میکنند که بره از اینجا فعالیتاشو منتقل کنه به آمریکا به خاطری که ما قادر نیستیم جلوی حملات اینا رو بگیریم یا ما هنوز داریم با اینا مماشات میکنیم، اینا مایه ننگه. گفت نه من نمیدونم، میدونم اینها همه رو. گفتم میدونید؟ منم میدونم که میدونیم، مسئله اقدامه. گفت من میخوام با شما کار کنم. گفتم خب ما اینجا هستیم که کار کنیم با هم. گفت نه شما به این اعتصاب پایان بده. گفتم ما به این اعتصاب پایان نمیدیم، این یه جاده یه طرف است واسه ما و ما اینجا خواهیم موند تا به این برسیم. ولی در آخر یک خیلی گفت من هر کاری که از دستم بر بیاد از امروز میکنم. گفتم من یه پیغام بیشتر برای شما ندارم. مردم ایران دوست دارن رابطه خوبی با انگلستان داشته باشن، ولی این روزا یادشون میاد این حکومت این گونه که مشخصه یک سال دیگر بیشتر دوام نداره. ولی اینکه شما در این موقعیت کجا وایسادید؟ کنار مردم یا کنار قاتلای مردم؟ بلند شد گفت اصلا ما این کار رو نمی کنیم. گفتم نه، الان ایستادید، ولی مردم ایران این رو فراموش نمی کنن. به هر حال دیداری بود که من فکر میکنم نسبت به دیدار اول خیلی امیدوار کننده تر بود. بخشی از گفتگوی وحید بهشتی بود با همکارم سیما ثابت در برنامه چشمانداز. مقامات آمریکایی در یک همایش امنیت سایبری فاش کردند که یک گروه هکری وابسته به حکومت ایران به نام بچه گربه پیشتاز به یک وبسایت دولتی محلی که قرار بود نتایج انتخابات 2020 رو گزارش کنه نفوذ کردن، اما ارتش آمریکا تونسته قبل از شمارش آرا حمله رو دفع کنه. به گزارش واشنگتن پست در این حمله نه آرا تحت تاثیر قرار گرفتن و نه دستگاه‌های شمارش، اما حمله این امکان رو برای هکرها فراهم می‌کرد که انتخابات رو غیر قابل دسترس نشون بدن یا نتایج جعلی ارسال کنند تا اعتماد عمومی درباره نتایج انتخابات متزلزل بشه. آرش غفوری تحلیلگر مسائل سیاسی اینجا در استودیو با ماست. برای هکرهای جمهوری اسلامی اگر این ادعا درست باشه دستاورد بزرگی میتونست باشه. من نمیدونم واقعا دستاورد بزرگی، چون هک کردن یک وبسایت محلی تو آمریکا کار خیلی سختی نیست. کاریه که خب البته ایران هم هکرهای خیلی خوبی داره برای این کارا و میگم خیلی کار مشخص نیست. اینا هم نمی‌خواستن. این یعنی بیشتر شمایل ظاهری وبسایت بوده که مثلا وقتی که واردش میشی نشون بده که فرض کن ترامپ بالاتر یا پایین‌تره یا شمارش آرا رو. نه دقیقاً اون چیزی که می‌خواست اتفاق ظاهر امر بوده. اینی که مثلا شما بیاین تو اونجا بگین که در ایالت، چون نگو توضیح هم ندادم برای کجا بوده دیگه، بگین در فلان شهر یا در فلان ایالت حالا یکی از کاندیداها 10 تا رای داره، اون یکی 5 تا رای داره. در واقع به قول هکرها یا آیتی بازها دیفیس بوده بیشتر تا فقط دیتابیس یا بانک اطلاعات رو بخواد. اون چیزی که گزارش میگه راجع به دیتابیس و اینها نیست. البته انجام شده بود. ما انتخابات 2020 مواردی داشتیم که هم از طرف روسیه هم از طرف چین داشتن تلاش میکردن که یه سری اطلاعات رو در مورد دیتابیس ها و دستگاه شمارش آرا، ولی خب واقعیتش انتخابات تو آمریکا هم که حالا همونطور که خودت میدونی خیلی پیچیده از لحاظ کامپیوتری هم نیست دیگه. میتونیم ما دستگاه شمارش داریم، دستگاه دستی داریم، چک دستی امضا داریم، یعنی خیلی کار سختی هم. یه جورایی هم ایالت به ایالت هم تا حدودی فرق میکنه. با حتما دیگه ایالت به ایالت فرق میکنه. حالا شما بخواید یه وبسایت محلی رو در یه ایالتی مثلا چه میدونم مونتانا یا آریزونا دسترسی داشته باشین، خیلی کار شاقی نکرد. ولی خب دست کم نشون میده اگر ادعا درست باشه که ایران به دنبال همچین کارهایی هست. حالا ممکنه به اندازه چینی‌ها یا روس‌ها به قول تو امکانات و دانش و فناوریشو نداشته باشن، ولی دنبال این کار هستن. آره دیگه، برای تاثیرگذاری برای انتخابات به هر نحوی، هم تو مدل سال انتخابات 2016 کاری که روس‌ها کردن یا مدل‌های خیلی پیچیده‌ای که کمبریج آنالیتیکا کرد از لندن به نفع کمپین آقای ترامپ، کاری که کمپین خود اوباما کرد در سال 2012 از طریق سوشال میدیا و فیسبوک، که الان شما اگه کاری که آقای اوباما سال 2012 کرده بود الان بخواید انجام بدین کار غیر قانونیه.
اون موقع غیرقانونی نبود البته. کدوم بخشش دلیل اشاره می‌کنید؟ ببین اینا میرفتن از شبکه‌های اجتماعی استفاده می‌کردن و شما رو به عنوان کسی که احتمالاً دموکرات هستین میشناختن. بعد میومدن این پروژه‌ای داشتن به نام پروژه اورکا سال 2012. بعد میومدن بر اساس مدل‌های آماری پیش بینی می‌کردن که شما رأی دادین یا رأی ندادین. اگه رأی بدین به دموکرات رأی میدین یا به ریپابلیکن رأی میدین. اگه توی مدل به شما میگفت که این آدم رأی نداده و به دموکرات رأی داده، دوستایی که شما تو فرندای شما رو پیدا می‌کرد، اون فرندی رو که دموکرات تر بود یا لیبرال تر بود یا چپ تر بود رو انتخاب می‌کرد، بهش مسیج میداد، تکست میداد که هی این رفیقت رأی نده هنوز، ما الان تو انتخابات تو ویرجینیا مثلا 5% عقبیم، بفرستش تو انتخابات رأی بده. در واقع بخش حریم خصوصیش بود که مورد. بله، بخش حریم خصوصی اون زمان سال 2012 انقدر جدی نبود، چون بعد سال 2012 قوانین فیسبوک زیاد تغییر میکنه. کمبریج آنالیتیکا هم از قوانین فیسبوک به قول معروف خیلی با کلک دور میزنه قوانینو و همون کارو حالا این مورد خاص ممکنه فیسبوک و شرکت‌های دیگه رعایت بیشتری میکنن، ولی نقشی که شبکه‌های اجتماعی الان دارن بازی میکنن قابل مقایسه نیست با دوران اوباما. نه قابل مقایسه نیست و به هر نفع تاثیرگذاری هم همینه دیگه. شما وقتی میگین مثلا اکانت‌های جعلی تولید میکنین، میرین توی جاهایی که میدونین اون جاهای افرادی هستن که طرفدار یه نفر کاندیدا ممکنه رأی بدن یا رأی ندن، اونا رو تارگت میکنین، بهشون اطلاعات نادرست میدین در مورد رقیبش و میگین این اگه بیاد پس فردا نمیدونم آمریکا از بین میره، نابود میشه، آزادی شما از بین میره و اون افراد رو ترغیب میکنین که بهتون رأی بدن. این خب نشون میده که تاثیرگذاری شما رو نشون میده و امکان تاثیرپذیری افراد رو. اما یه چیزی هم هست، نه 2012 نه 2016 که اینا خیلی تحقیق شده راجع به این کارهایی که الان مثلا کمبریج آنالیتیکا کرده در سال 2016، هیچ کدوم نشون نمیده که نتیجه انتخابات به صورت معنیداری به خاطر این اتفاقات عوض شده باشه. یعنی فارغ از اینکه این اتفاقات وجود می‌داشت یا نمی‌داشت، حالا تو مثلا میگن بعضیا میگن روس‌ها دخالت کردن، خانم کلینتون باخت در انتخابات، تحقیقات حداقل نشون میده، خیلی تحقیق زیاد هم شده در موردش که نتیجه انتخابات بر اساس این اتفاقات تاثیر چندانی نمی‌کنه. ممنونم از تارش غفاری، تحلیلگر سیاسی اینجا در استودیو با ما. حرف از انتخابات شد. جو بایدن رئیس جمهوری آمریکا رسما نامزدیش رو برای انتخابات ریاست جمهوری سال 2024 اعلام کرده. آقای بایدن در ویدئوی تبلیغاتی از آمریکایی‌ها خواسته 4 سال دیگه بهش فرصت بدن تا به گفته او کاری رو که شروع کرده به پایان برسونه. جو بایدن در حالی نامزدی حزب دموکرات رو قبول میکنه که دونالد ترامپ رقیب او در سال 2020 بار دیگه یکی از نامزدان اصلی جمهوری‌خواهان برای انتخابات 2024. این بخش کوتاهی از ویدئوی اعلام نامزدی رسمی جو بایدن. Freedom. Personal freedom is fundamental to who we are as Americans. There's nothing more important, nothing more sacred. That's been the work of my first term, to fight for our democracy. This shouldn't be a red or blue issue. To protect our rights, to make sure that everyone in this country is treated equally and that everyone is given a fair shot at making it. But you know, around the country, MAGA extremists are lining up to take on those bedrock freedoms, cutting Social Security that you paid for your entire life while cutting taxes for the very wealthy, dictating what healthcare decisions women can make, banning books, and telling people who they can love, all while making it more difficult for you to be able to vote. بایدن 80 ساله در حالی نامزدیش رو اعلام میکنه که نظرسنجی تازه NBC نیوز نشون میده اکثریت آمریکایی‌ها نمیخوان برای انتخابات 2024 شاهد رقابت بایدن و ترامپ باشن. در این نظرسنجی که 2 روز پیش منتشر شده، 70% آمریکایی‌ها معتقدند بایدن نباید برای دور دوم وارد رقابت بشه. 48% اونها دلیل اصلی مخالفتشون رو سن بالای بایدن عنوان کردن. در مورد ترامپ هم این نظرسنجی نشون میده که 60% آمریکایی‌ها فکر میکنن اون نباید وارد کارزار انتخابات ریاست جمهوری بشه. آرش آرامش حقوقدان و کارشناس امنیت ملی اینجا در استودیو با ماست. میدونم که خیلی از دموکرات‌ها هم دودلن که واقعا آیا باید برای دور دوم آقای بایدن ورود بکنه یا نه. نظرسنجی NBC هم همین رو نشون میده، به خصوص به خاطر سن آقای بایدن. به ندرت خیلی معذرت می‌خوام، به ندرت رئیس جمهور داشتیم که یک دوره ریاست کرده و دوره دوم یا نیامده یا شکست خورده. اونایی که نیامدن
نادر بودن، دلایل سیاسی خیلی خاص خودش رو داشته. بعضی موقع نیامدن، دوره بعد آمدن. نمونه بارزش آقای تدی روزولت هست، تیودور روزولت که جوانترین رئیس جمهور ایالات متحده حساب میشه بعد از اینکه آقای مکینلی 1901 ترور میشه. این با فرانکلین روزولت هم کنه. فرانکلین روزولت 1930 بود تا 45 تنها رئیس جمهور که چاپ انتخاب شد. اصلا بعد از همون قانون اساسی رو دستگاه کردن. بعد از اون بله اومدن متمم آوردن و قانون عوض کردن دقیقاً. ولی تیودور روزولت، بگیم تدی روزولت که میشه پسر یعنی عموزاده این آقای روزولت میشد، حدوداً 20 سال 30 سال قبل از ایشون رئیس جمهور ایالات متحده بود، جمهوری خواه بود از ایالت نیویورک. ایشون یه بار انتخاب شد، گفت دفعه یه بار که به خاطر معاونت ریاست جمهور تئور مکینلی رئیس جمهور شد. بعد یه دورم برای خودش برد، دوره بعد گفت نمیام. یکی آمد برد انتخابات واسه آقای تفت. آقای تفت دور دومیش هم جمهوری خواه بود. اومد در دور دوم علیه وودرو ویلسون 1912 ایشون ران بکنه برای کاخ سفید. آقای روزولت گفت نه من میخوام دور دومم برخلاف تمام قولهایی که دادم بیام. میخوام بگم خیلی سخته برای رئیس جمهور که یک ترم، یک دوره، نه تنها بعد از اینکه معاون بود آمده برده، ولی برای خودش به اون به قول حسن شهرت خودش برده، از دست دور دوم دست بکشه. حالا نکته دوم، سن آقای بایدن مقایسه با هیچ رئیس جمهوری پیشین آمریکا نیست. خود سنش هم بزنیم که من واقعا این رو از نقطه نظر سیاسی نمیگم، هر ناظری غیر آمریکایی هم نگاه میکنه میبینه که این آقا در خیلی از موارد واقعا جملاتش رو به راحتی نمیتونه تموم بکنه، در راه رفتن مشکل داره. بالاخره رئیس جمهور مهمترین کشور جهانه دیگه، نگاه دنیا به او این هست. که کهولت سن هست در اون شکی نیست، ولی این که بگید الان کسی دیگه داره مملکت رو میچرخونه و ایشون حضور ذهنی نداره، اینها نه، اینا حرف یه مقدار خنده داره. من میبینم کلی هم ویدیو اینا پخش میشه، ویدیوهایی هم پخش کرده بودن که ایشون مثلا ریشی سوناک نخست وزیر بریتانیا رو ندیده، بعد رفته با یکی از ژنرال‌ها دست داده. نه خیلیشون با اون دست داد. چیزای مذبوحانه هست و پخش میشه و دوست دارم پخش کنم، بالاخره کلیک زیاد میخوره. اما یه بار دوبارشو قبول دارم ولی تعدادش زیاده. سن زیاده. یکم. دوم آقای ترامپ هم کم سنش نیست. مسئله اینجاست، همونطور که دفعه پیش به خاطر کهولت سن برای آقای بایدن انتقادات بسیار میشد، با این وجود انتخابات رو برد، با 8 میلیون رای بیشتر هم برد. سوال اینجاست، موقعی که میان نظرسنجی میکنن میگن آیا شما میخواین آقای بایدن رئیس کاندید بشه یا نه، در کاملا خلأ محض همه میگن 70% گفتن نه. اما موقعی که میان گزینه‌ها رو جلوی هم میذارن، ببینید که آقای بایدن از آقای ترامپ هنوز میبره. دلیلش هم این هست 4 سال زمان آقای ترامپ مملکت بحران بود. صبح پا میشدید بحران بود، شب پا میشدید بحران بود، توییت میزد، حرفای ناشایست میزد، با آدم‌ها برخورد ناشایست داشت، کارهای درست هم میکرد. حتی یک ساعت شکستم، ضرب مثل آمریکایی میگه یک ساعت شکستم، در روز 2 بار ساعتو خوب میگه. سلیمانی رو کشت، ابو مهدی مهندس رو کشت، فشار آنچنان آورد بر جمهوری اسلامی. اونا کار بسیار حسنه و نیکو خوب آقای ترامپه. ولی ائتلافات ایالات متحده مثل ناتو، ائتلافاتش با کره جنوبی و ژاپن بسیار تضعیف کرد. روح دموکراتیک نداره ایشون. یعنی الان می‌بینید در مصاحبه هم که میکنه میگه کیم جانگ اون یا لی یا ژی یا اینا آدمای بسیار خوب و فرهیخته. هنوزم که یه بار نمیاد انتخاب کنه از آقای پوتین. کجای قضیه است؟ بسیار خوب در مورد سیاست خارجی دارید حرف میزنید، ولی کارنامه آقای بایدن هم چندان قابل دفاع نیست. خروج از افغانستان یک شرمساریه که کمتر آمریکایی بهش تاکید نمیکنه. وضعیت در اوکراین، جنگ اوکراین رو در دوران آقای بایدن شاهدش هستیم. در آسیا وضعیت در تایوان نگرانی‌های عمده داره و در خود آمریکا هم بحث اقتصادی، یعنی کارت‌های ضعیف آقای بایدن کم نیستند که او رو در انتخابات پیش رو خیلی نامزد شاید خوش اقبالی در مقابل آقای ترامپ نکنه. من اینا رو نکته به نکته پاسخ بدم. در این که آقای بایدن یک رئیس جمهور نمونه نبوده شکی نیست. باز به نظر من برای ایالات متحده، نه برای اپوزیسیون ایران، نه برای ایالات متحده و شهروندانش، آقای بایدن به یک سرگردن که سهل چند سرگردن از آقای ترامپ و دور و بریش بالا. حالا تضمین نیست آقای ترامپ نامزد جمهوری خواهان باشه. تضمینی نیست، ولی ایشون بالاخره حدوداً 40-45% خواستگاه درونی حزب جمهوری خواه رو قاپشون رو دزدیده و این به ایشون یک به قول معروف دست بالاتری رو میده. امثال آقای دسنتس یا خانم هیلی یا آقای بولتون. اتفاقا همیشه میگم اونایی که مایل به هستن به رژیم چنج، عوض شدن نظام در ایران، یا برن دنبال آقای جان بولتون یا آقای مایک پامبو که گفت اصلا نمیخوام رئیس جمهور، میخوام کاندید بشم. اینا قشنگ آقای ترامپ ترسی ازش از پس فردا دستش برسه ممکنه با آخوندا معامله بکنه. این یک ترس بزرگه. ولی برگردیم سر نکاتی که شما فرمودید. سر مسئله اوکراین، به نظر من اتفاقا اگر آقای ترامپ بود، در و دروازه و دکان رو تحویل پوتین میداد. آقای بایدن و ائتلاف ایالات متحده و ناتو هیچ وقت اینقدر قوی نبودن در تاریخ ناتو که الان هستن
دروازه‌های اسلحه رو باز کرده. اونایی که مخالفت میکنن، از 9 نفر که مخالفت کردن با تحریم‌ها علیه روسیه، 7 تاشون خانم گرین، بوبارد، مسی طرفدار دو آتیشه آقای گیتس یا ریپابلیکن خیلی خیلی تندن یا طرفدار دو آتیشه آقای ترامپ هستن. فقط 2 نفر از دموکرات‌ها مخالفت کردن، الهان عمر و آیشا پرسلی. میخوام بگم یعنی در حزب جمهوری خواه این آیسولیشنیست بودن و عزلت‌گرا بودن خیلی بیشتر هست. در مورد افغانستان هم که خب دیگه اون عکس‌های بسیار زیاد آقای پامپو و طالبان هست، اصلا بهش میگن ترامپ طالبان دیل، معاهده ترامپ و طالبان، هرچند که نحوه خروج آقای بایدن ارتش ایالات متحده از افغانستان شرم‌آور بود. ببینید اگه بخوام به صورت غیر حزبی تحلیل بکنم، گزینه خوبی، گزینه ایدئالی نیستن. همینو در واقع می‌خواستم بگم. فرض کنید جمهوری کلاه حزبیم رو بردارم، یعنی فرض کنید جمهوری خواهان اصلا نامزدی ندارن، 100% رئیس جمهوری بعدی دموکرات‌ها، یعنی بهترین کاندید دموکرات‌ها. اگر من میتونستم هر کی رو انتخاب کنم میرفتم هری ترومن رو انتخاب می‌کردم. یعنی اگر قرار بود بین هر کسی بخوام رای بدم، نه. بین زنده‌های، ولی بین زنده‌هایی که حی حاضر هستن افراد دیگه هستن که اگر می‌خواستیم بگیم طرف مقابل یک رئیس جمهور بازنشسته رو یا یک رئیس جمهور شکست خورده رو نمی‌خواست دوباره بیاره، اون و اسمش هم انقدر محبوب و مشهور نبود، محبوبم نه مشهور نبود، میگفتم بله دموکرات هم برن از اول یکی رو انتخاب دارن. البته رقبای مثلا برادرزاده کندی، البته اونم یه دموکرات سنتی، رابرت کندی جونیور که ایشون در افکار توطئه ضد واکسن عجیب و غریب حرف میزنه. ایشون یکی دیگه هم از خانم مریان ویلیامسون که ایشون مثلا نمیدونم از کتابایی که می‌نویسن خیلی پرفروش نیستن هیچی، مثلا که خود ایشون هم سررشته در سیاست ندارن و یه جورایی به صورت جوکی در حزب دموکرات تبدیل شده. ولی حالا رابرت کندی جونیور باز یه مقداری اسم رسمی داره، ولی ایشون هم در تئوری‌های توطئه و چیزای داج ناپولی سیر و سر می‌کنه. مسئله اینجاست کاندیدا و نامزدها برای حزب دموکرات به نظر من خیلی از بهتر میتونست باشه، اما الان برای شکست دادن کسی که ممکنه حتی به اون بنیان‌های دموکراسی لیبرال معتقد نباشه، شما باید کسی رو بیارید که احتمال بردش هست. نکته آخر آقای فرسان خیلی سریع عرض کنم، میدونم وقتمون داره رو پایانه. از حالا تا اولین سه‌شنبه نوامبر 2024 این سکه میره بالا، 10 میلیون چرخ میخوره تا بیاد پایین. کی زنده کی مرده، 1001 احتمال داره که ممکنه این دو کاندید هم آقای ترامپ هم آقای بایدن و خدا هر دوشون رو نگه داره، ولی احتمالی هم هستش که بالاخره جفتشون مردان کهنسال هستن، اتفاق میتونه براشون بیفته. نکته بعد ممکنه که اتفاقی بیفته اصلا نخوان، ممکنه سکته‌ای بشه، مسئله جانی باشه، مسئله سلامت باشه، ولی از حالا تا 24 تا هفته اول، سه‌شنبه اول هفته نوامبر 1001 اتفاق میفته. آقای ترامپ هم بالاخره هم دادگاه مدنی دارد هم دادگاه کیفری، دست ایشون هم بالاخره حسابی تا آرنج در حناست. اینطور نیستش که هر دو طرف با به قول معروف روی گشاده و دستی باز بخوام بیان انتخابات. چالش و دستانداز خیلی دارن، ولی باز من معتقدم که ایالات متحده و مردمش همیشه به اون کاندیدایی که درست است رأی میدن، هرچند که در 2016 هم آقای ترامپ رأی کمتر آورد، ولی بر اساس قوانین بازی که الکترال کالج انتخابات رو برد و ما هم سر نهادیم. ممنونم از شما رش آرامش عقدان و کارشناس امنیت ملی. شرکت ژاپنی آیسپیس که قرار بود امروز فرودگر هاکوتو آر میشن 1 خودش رو روی ماه فرود بیاره، ارتباطش رو هنگام فرود از دست داد و کمی بعد اعلام کرد مأموریتش موفقیت‌آمیز نبوده. فرودگر هاکوتو آر میشن 1 حامل ماهنورد اماراتی راشد و ربات سازمان فضایی ژاپن بود که قرار بود برای کاوش در سطح ماه مستقر بشه. شرکت آیسپیس بیش از 4 ماه پیش این فرودگر رو با موشک فالکون 9 اسپیس ایکس از فلوریدای آمریکا به سمت کره ماه پرتاب کرد. پوریا ناظمی، روزنامه‌نگار علمی از اتاوا با ماست. آقای ناظمی، هم شما هم همچین لبخندی بر لب ندارید. مطمئنم بسیاری از طرفداران فضا و پروژه‌های اینچنینی به خصوص در ژاپن و امارات روز تلخی داشتن. بله، به خصوص برای ژاپنی ها و به خصوص شاید برای اماراتی ها به طور ویژه روز تلخی بود. باید در نظر بگیریم که اگر این مأموریت با موفقیت انجام میشد، اولین باری بود که یک شرکت خصوصی موفق میشد مهنشینی رو بر سطح ماه فرود بیاره و این آغاز فصل تازه‌ای بود از حضور شرکت های تجاری در حوزه کاوش ماه، کاوشی که هم بخش علمی داره هم نگاهی به چشمانداز آینده توسعه روی ماه خواهد داشتش. این در واقع میراثی هست
هستش که از یکی از جوایز ایکس پرایز در اومد. میدونید ایکس پرایز مجموعه جوایزی هست که برای پروژه‌های بزرگ و تغییر دهنده اتفاق میفته. این بخش در واقع متعلق بود به گوگل که در سال 2017 و 18 مطرح کرد. پروژه این بود که شرکت‌های خصوصی بتونن مهنشین موفق و اقتصادی رو طراحی کنن. اون مسابقه و اون رقابت برنده این نداشت، اما آی اسپیس در واقع یکی از شرکت کننده‌های در اون بود که بعداً روند توسعه رو داد و امروز در واقع قرار بودش که جشن نخستین فرود رو داشته باشه و به همراه خودش البته 2 ربات رو هم می‌برد. ربات راشد که بخشی از در واقع نقشه فضایی امارات عربی متحده است و البته امارات فقط خودروی مهنورد رو ساخته بود که 3 دوربین بررسی و همینطور بررسی کننده در واقع میزان یون در لایه‌های نزدیک سطح رو داشتش، یون جوی رو داشتش و یه ربات خیلی کوچیک که حاصل همکاری شرکت ژاپنی در واقع آژانس فضایی ژاپن و یه شرکت اسباب‌بازی سازی بود، یک ربات دوچرخ که قرار بود به عنوان یه در واقع پروف آف کانسپت یا اثبات عملی بودن طرح تست بکنه. با وجودی که در واقع این طرح شکست خورد، اما در واقع از یه نظر قابل توجهه و اون این که این اولین قدم موفق، اولین قدم اجرایی برای حضور بخش خصوصی کوچک. وقتی میگم بخش خصوصی کوچک منظورم اینه که من راجع به اسپیس ایکس صحبت نمی‌کنیم که به هر حال الان در یک مشارکتی با ناسا برای مثلا در پروژه آرتمیس قرار مشارکت کنه. شرکت‌های کوچکتر و در واقع کسب و کارهای فضا محور کوچکتر حالا میتونن به فضا برن و این تازه آغاز راه هست. ما در طی 2 سال آینده چیزی حدود 12 مأموریت طراحی شده که برای بخش خصوصی کوچک عازم ماه بشه، از جمله مأموریت بعدی که احتمالاً اواخر امسال پرتاب بشه. یه مأموریتی هستش که منشأ آمریکای مرکزی لاتین داره. اولین مأموریت آمریکای لاتین هست با کمک آمریکا به نام، اگر درست تلفظ بکنم، کلمنا به معنای کندو هست و به این در واقع به همراه خودش 5-6 تا ربات کوچک غلطان رو میبره که اینا پخش میشن روی سطح به دنبال منابع زیر سطحی میگردن. این در آینده میتونه کمک کنه برای نقشه برداری. بخشای دیگه برای این کمک به ساخت یک شبکه ارتباطات ماهواره‌ای در اطراف ماه هست که بتونه امکان ارتباطات به خصوص نیمه تاریک رو فراهم بکنه و همینطور یک سامانه در واقع موقعیت سنج مکانی، چیزی شبیه جی پی اس که روی زمین داریم، اطراف ماه شکل بگیره. ممنونم از شما پوریا ناظمی، روزنامه‌نگار علمی از اتاوا با ما. و ممنونم از شما که برنامه 24 رو امشب هم دنبال کردید. برنامه رو با تصاویری زنده از تل‌آویو و تظاهرات معترضان به تغییر نظام غذایی اسرائیل به پایان می‌بریم.